اما به خاطر نادانی و جهالت هایی که متاسفانه در شیعیان فراگیر هست و بالخصوص طبقه روحانیت، این سلسله جلیله، به این خاطر مجبوریم که و لازم و مناسب هست که اول پیرامون لباس اهل بیت طاهرین علیهم السلام صحبت بکنیم. این چنین پنداشته می شود که این لباسی که روحانیت آن را می پوشند، این لباس اهل بیت علیهم السلام. و چه بسا برای من بعضی از این آخوندها از نجف اشرف نامه فرستادند که شما چرا لباس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را اصلا بدر کرده ای؟ و این از جهل مفرط هست، از نادانی بی حد و بی حساب. و لباس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و ائمه اطهار علیهم السلام این لباس علمای که فعلی میپوشن نبوده. این لباس که فعلا علما میپوشن از کجا شروع شده و به چه نوعی بوده؟ ظاهر قضیه اینه که این در زمان خلافت بنی عباس این لباس شروع شده و لباس اشراف بنی عباس و لباس قضات دربار بنی عباس و مفتیان دربار بنی عباس بوده. و همچنین که بنی عباس میدانید که شعار آنها سیاه بود، چون ابو مسلم خراسانی وقتی که از خراسان لشکر آورد غلامی داشت، با اون غلام خود گفت چند رنگ لباس را گفت، این را بپوش، اون را بپوش، اون را بپوش، تا اینکه رنگ سیاه را پوشید. وقتی نگاه کرد دید که یک هیبت خاصی دارد و از این رنگ در دل مردم وحشت میافتد، لذا این رنگ را ابو مسلم انتخاب کرد و این شعار بنی عباس شد. و اینها این شعار را بلند کردند که ما انتقام خون سید الشهدا علیه السلام را میگیریم و ما انتقام خون شهدای کربلا را میگیریم و ما انتقام خون زید را میگیریم و ما از اهل بیت هستیم. و اینها از بنی هاشم بودند بلا شک و بلا ریب. بله، به معنی العام. خب از به یک لحاظی اینها خیلی نزدیک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستند. عباس عموی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هست و مردم آن زمان هم در گوشه و کنار معرفت زیادی که نداشتند و اینها احادیث خیلی زیاد نقل می‌کردند در فضل اهل بیت علیهم السلام، فضل امیرالمؤمنین علیه السلام، و میگفتند که خلافت باید برگردد به اهل بیت علیهم السلام و لذا اینها که مردم را تهییج بکنند بر علیه بنی امیه و اونها را ساقط بکنند. و اینها در اول زیدی مسلک بودند و با پسر حسن مثنی با ایشان بیعت کرده بودند و بعد اینها که قدرت به دست اینها رسید، اول کاری که کردن ریشه آنها را کندند. خب حالا دور رفتیم. اینها بنی عباس، این زید در اونجا این لباس و این هیئت در اون زمان شروع شد. و این که این لباس بدی نیست، لباس حرامی نیست، اما این که بگوییم این لباس اهل بیت علیهم السلام، من جایی ندیدم که اهل بیت طاهرین علیهم السلام با این شکل و صورت و با این هیئت و با این قیافه، یعنی لباس روحانیت امروز ما متشکل از 3 چیز است. یکی عمامه هست، یکی هم لباس زیرین که میپوشند، به آن قبا میگویند یا لباده میگویند. اگر گرد بود یخه اش به اون لباده میگویند، اگر یخه اش باز بود به اون قبا میگویند، و یکی هم عبا که روی آن میپوشند. اهل بیت طاهرین علیهم السلام به این خصوصیت ظاهر نشده. همچنین اهل بیت علیهم السلام عمامه آنها شکل خاصی نداشته و اینکه یکی رنگ سیاه بپوشند و بقیه مردم رنگ دیگری بپوشند، این هم از بدعات بنی عباسه و از اونها نیست. و اینکه همیشه عمامه بپوشند، این چنین هم نبوده ائمه طاهرین علیهم السلام. و لباس ائمه طاهرین علیهم السلام در عصرهای مختلف انواع مختلف بوده. لباسی را که در عصر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سرور انبیا و برادر نامدار ایشان حضرت شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام می پوشیدند، اون لباس در زمان حضرت امام صادق علیه السلام متروک بود و ایشان نمی پوشیدند آن لباس را و می گفتند اگر امروز کسی آن لباس را بپوشد مردم به او خواهند گفت که دیوانه شده این لباس را میپوشد، چون رواج عوض شده بود. لباس حسب رواج مردم هست و حسب فرهنگ مردم هست. و همچنین در اونها در هر زمانی که بودن طبق آن زمان لباس میپوشیدن. البته توصیه هایی دارن نسبت به شیعیان که لباسشان پنبه‌ای باشد، مثلا رنگ سفید بهتر هست از بقیه رنگ ها، و همچنین که باید لباسشان نظیف باشد.
و مستحبات دیگری. اما این که آنها لباس خاصی را به شیعیان توصیه کرده باشند غیر از عمامه که آن هم در هنگام نماز یا هنگام سفر، اون هم نه به نوع وجوب، به نوعی که مستحب بهتره بپوشید. آن دیگر لباس دیگری به آن صورتی توصیه ای ندارد و آنها توصیهشان همین بوده که انسان در هر زمانی که است لباس در بین هر مردمی که هست هم در همان لباس و به بهترین نوع آن لباس در بین مردم ظاهر بشود که انشاءالله این خواهد